با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان و شنوندگان عزیز این برنامه، گفتار خبری امشب رو در ارتباط با وقایع هفتگی به موضوع در واقع حمله و خسارتهایی که به نیروگاه نطنز زده شد در این هفته اختصاص دادم و نکات کوتاهی رو که تا الان به دستمون رسیده در اختیارتون خواهم گذاشت. همطور که میدونید هفته گذشته مذاکرات بین ایران و کشورهای اروپایی به اضافه چین و روسیه در یک در واقع ملاقات دو سویه با طرفهای غیر آمریکایی از یک طرف و گروه سه به اضافه دو با طرف آمریکایی از کانال موازی پیش رفت و تا آخرین در واقع دیدارهایی که هفته گذشته اینها در وین داشتند اعلام شده بود که مذاکرات گرچه مثبت بوده و دو طرف نشون داده بودند که تمایل به حل مشکلات رو دارند، ولی در عمل فاصله ها هنوز زیاد هست. دو کانالی که به طور دو جانبه با طرف ایرانی و آمریکایی مذاکره می کردند، یک گروه مأمور در واقع حل مشکلات تحریمی ایران بودند و در واقع فوکسشون روی مسئله برداشتن تحریم ها و نحوه برداشت تحریم ها بود، و گروه دیگه که بیشتر در واقع موضوع بحثشون بر سر بازگردوندن ایران به تعهدات برجامی بود، در مورد مراحل بازگشت ایران به این به اون سطح در واقع توافق شده در قرارداد برجام اختصاص داده بودند فعالیتشون رو و در اون جهت کار میکردند. جمعه گذشته آخرین جلسه در واقع این دو گروه به پایان رسید و در نهایت با ابراز امیدواری قرار بود که این هفته مذاکرات ادامه پیدا بکنه، و اما در بین این فاصله در واقع یک هفته اتفاقات دیگری افتاد. در ایران روز در واقع انرژی هسته‌ای بود، روز بزرگداشت انرژی هسته‌ای بود، و در اون روز طرف ایرانی اعلام کرد که سانتریفیوژهای جدیدی رو به نام IR6 آماده کرده و اونها رو عملیاتی میکنه و اینها در واقع نسل جدید حلقه های در واقع غنی‌سازی هستند و سانتریفیوژهای جدیدی هستند که ایران مدعی است که خودش طراحی کرده و اینها رو ساخته و در همون نیروگاه نطنز قرار هستش که اینها رو به کار بگیرند. همزمان با این روز یک حمله‌ای در واقع حمله ظاهراً سایبری و با ریشه‌های بیشتر در نطنز اتفاق افتاد. ظاهراً تأسیسات برق و الکترونیک مجموعه نطنز در عمق 60 متری زمین احداث شده، ولی به هر حال ظاهرا ارتباطات الکترونیکی به این نیروگاه در اون زیر، در واقع تأسیسات برقی اینها در اونجا به نحوی قابل نفوذ بوده و ظاهراً با یک حمله سایبری از کار افتاده. بعداً گفته شد که علاوه بر از کار افتادن برق، در واقع یک انفجار هم در اون منطقه صورت گرفته و این انفجار باعث شده که نیروی برق مجموعه قطع بشه و در حال عملیاتی که اینها در زیر زمین انجام میدن به تب هم از نظر وضع کار و هم از نظر نیروی برق و روشنایی و تهویه و غیره حائز اهمیت هست، و ظاهرا هم نیروهای اضطراری برق
هم در اونجا باید قاعدتاً پیشبینی شده باشه. و نکته دیگرش این استش که این سانتریفیوژ ها وقتی که شروع به حرکت میکنن تا پایان در واقع غنیسازیشون اینها رو نمیشه خاموش کرد و قطع برق باعث از کار افتادن این سانتریفیوژ ها میشه و به تبع کل پروسه ای رو که دارن جلو میبرند رو هم متوقف میکنه و هم به طور کل باید دوباره اینها رو بارگذاری بکنن و تخلیه کنن. و دقیقا حالا من نمیتونم در موردش اظهار نظری بکنم، ولی در هر حال به نظر میرسه که خسارت هایی هم به کل تأسیسات زده شده. در روز در واقع این اتفاق طبق معمول تمام توجه و تمام انگشت ها به سمت اسرائیل نشان رفت و اینکه اسرائیلی ها در این عملیات دست داشتن و این تخریب از طریق اونها صورت گرفته. چندین مورد در واقع مشکوک هم در این روز اتفاق افتاده، از جمله سفر جنرال آستن فرمانده نیروی ارتش آمریکا به اسرائیل که در همون روز در واقع ایشون وارد اورشلیم شده و با آقای نتانیاهو و فرمانده و وزیر دفاع در واقع اسرائیل آقای باب گتس دیدار داشته. و در کل اخباری که منتشر شد در حال نشوندنده این هستش که یک صدماتی حالا یا به خود نتن زده شده یا اگر هم نشده به هر حال به اون جوی که هفته گذشته شروع شده بود با این مذاکرات، آغاز مذاکرات در وین، لطماتی به این پروسه هم زده شده. حالا لطمات فقط فیزیکی نیست، لطمات میشه گفت در ارتباط با همکاری های ایران با اتحادیه اروپا و طرف های پنج به اضافه یک و به خصوص با آمریکا نشون میده که یه مقدار زیادی این حرکت رو متوقف کرده و عقب انداخته. و این در نهایت ایده و ایدئال اسرائیل و دولت آقای نتانیاهو همین هستش که این ریل مذاکرات رو به طور کل قطار رو از ریل خارج بکنه و هر جور که میتونه به اون صدمه بزنه. در پاسخ به این جریانات دولت جمهوری اسلامی هم در همون روز وسیله آقای رضا کمالوندی که سخنگوی سازمان انرژی اتمی هست و آقای صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران اعلام کرد که به خاطر در واقع پاسخگویی به این عملیات از همین امروز غنی‌سازی رو تا حد 60% ما افزایش خواهیم داد. آقای عراقچی سرپرست هیئت نمایندگی ایران در وین هم امروز اعلام کرده که شروع در واقع غنی‌سازی 60% در نطنز بلافاصله شروع شده از امروز. و ضمن اینکه ادعای طرف اسرائیلی و کارشناسان در واقع میشه گفت کسیری که در وسایل ارتباط جمعی در دنیا هستند و خودشون رو کارشناس امنیتی میدونن یا کارشناسان نزدیکی به اسرائیل میدونن، همه پیش بینیشون این بود که برای 9 ماه پروژه هسته‌ای ایران عقب رونده شده یا عقب افتاده، ولی در عمل معلوم نیستش که واقعا این ادعاها تا چه حد حقیقت داره و آیا واقعا اون غنی‌سازی 60% عملی هست برای ایران و یا اصلا شروع شده یا نشده، حد خسارات به تأسیسات چقدر هست و چقدر بوده، اینها هیچ اطلاعات دقیقی البته به علت میشه گفت محرمانه بودن پروژه نطنز در دست نیست. ولی آنچه که میشه گفت در موردش به قطع میشه صحبت کرد این هستش که به طور کلی این نوع عملیات ها و این نوع سابوتاژ هایی که در ارتباط با فعالیت های هسته‌ای یا حالا تحقیقات هسته‌ای هرچی که اسمشو بخوایم بگذاریم نسبت به ایران صورت میگیره، خطرات و صدمات
جانی و مالی زیادی برای مردم عادی کشور داره و نشون دهنده این هستش که واقعا طرف اسرائیلی یا هر طرفی که در این عملیات دخالت داره که ظاهرا نمیتونه بدون اطلاع ایالات متحده هم باشه، اینها میشه گفت به طور مشخص جان و زندگی بسیاری از مردم رو به بازی گرفتند. خودشون هم همین میدونن که در واقع سایت نتنز یک سایت هسته‌ای حساب میشه، هم از نظر سازمان انرژی هسته‌ای آژانس انرژی بین‌المللی و هم از طرف کل در واقع اطلاعاتی که در تمام دنیا موجود هست، این سایت یک سایت هسته‌ای است، درش اورانیوم غنی شده نگهداری میشه و اورانیوم غنی شده در واقع تولید میشه. این نوع حملات میشه گفت جنایتکارانه به این سایت به هر حال خطر جانی برای مردم ایران داره، هم مردم نتنز و هم اگر که واقعا به یک صدام به یک انفجاری در سایت منجر بشه برای جمع کثیری از مردم ایران در چه اطراف اونجا و چه در مناطق دورتر صدمات و خسارات جانی و مالی جبران ناپذیر ایجاد خواهد کرد. همه در ارتباط با انفجار در نیروگاه هسته‌ای چرنوبیل روسیه اطلاع دارند، در مورد نیروگاه هسته‌ای ژاپن در فوکوشاما اطلاع دارند و همه میدونند که در واقع این انفجارها گرچه حالا یا انفجار یا به صورت زلزله در ژاپن اتفاق افتاد در فوکوشیما، خسارت‌های مالی و جانی بسیاری رو به مردم و به محیط زیست زد و هیچ کس نمیتونست در واقع افتخار بکنه به خاطر صدماتی که به مردم ژاپن یا به مردم روسیه و حتی جمع کثیری در سایر کشورهای اروپایی به خاطر چرنوبیل زده شد و کسانی که بدون هیچ نوع احساس مسئولیت اخلاقی نسبت به جهان به چنین اقداماتی دست میزنن واقعا باید شرم بکنند از این اقدامات. مذاکرات یا فشارهای تحریمی و غیره یک بخش قضیه است، ولی صدمات جبران ناپذیر زیست محیطی و انسانی بیشتر از این حرف هاست. این نوع برخوردها البته از جانیانی که در واقع میشه گفت عمر انسانی و ارزش انسانی براشون صفر هست قابل اغماز نیست، به خصوص که یک فاجعه اتمی در خاورمیانه اولین قربانیانش خود اسرائیلی‌ها خواهد بود. این اقدامات رو باید متوقف بکنن و واقعا به یک مذاکره و به یک راه حل دیپلماتیک در این قضیه بیشتر باید امید داشت و در اون جهت حرکت کرد. امیدوارم که این آخرین باری باشه که ما در مورد یک چنین حادثه‌ای صحبت میکنیم و آخرین باری باشه که این نوع اتفاقات عملا منجر به صدمات جانی مالی برای مردم کشور ما نشده، ولی در آینده احتمال داره که از همین خطاها سرانجام به یک فاجعه بزرگ در منطقه و در کشور ما منجر بشه.